تارة ويلين، وتظل أنت كما عهدتك نغمة للآن لم يرقى لها تلحين. لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين. لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد، وصلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. در جلسه قبلی در رابطه با نیازمندی بشر به انبیا و تعالیم انبیا یک سلسله نکاتی محضر شما عزیزان مطرح شد. با توجه به نیازمندی انسان به زندگی اجتماعی و با توجه به این که زندگی اجتماعی بدون قانون نمیتواند و با توجه به این که مقنن باید آشنای با موضوع قانون باشد، موضوع این قانون انسان و سعادت انسان هست و قانونگذار باید با انسان و سعادت انسان، ابعاد مادی و معنوی وجود انسان آشنا باشد. با توجه به اینکه هیچ کسی چنین ادعایی ندارد و نمیتواند با تمام ابعاد وجودی انسان آشنا باشد جز خداوند متعال، پس عقل حکم میکند که قانونی غیر از قانون خداوند متعال صلاحیت اداره زندگی انسان و تأمین سعادت انسان را ندارد. با توجه به این مقدمات به اثبات رسید که بشر برای همیشه نیازمند و وامدار انبیا بوده اند و هستند و خواهد بود. در پایان درس قبلی یک سلسله اشکالات در این حوزه مطرح و پاسخ داده شد و در آخر درس چند نکته راجع به فواید بعثت انبیا به محضر شما عزیزان مطرح شد. در این درس در رابطه با عصمت انبیاء عظام علیهم السلام که یکی از مختصات و ویژگی های تمام پیامبران خدا هستند، در نظر دارم با شما عزیزان نکات را مطرح نمایم. همه شما می دانید که کلمه عصمت مثل بسیار از کلمات اعتقادی خودش یک کلمه عربی است. بنابراین قبل از اینکه معنای اصطلاحی و مصطلح علمی عصمت را بیان بکنیم، جا دارد که با کاربرد این کلمه و با معانی این کلمه در زبان عربی آشنا شویم. کلمه عصمت در زبان عربی به معنای منع و حفظ هست. منع کردن و حفظ کردن یک چیز از مصادیق معنای عصمت هست. شما اگر کتاب‌های مربوط به لغت را مثل مقاییس اللغه ابن فارس و مثل صحاح اللغه را در ذیل این کلمه بشکافید، می‌بینید که به این معنا یا به این دوتا معنا تصریح کرده اند. بنابراین در لغت عصمت عبارت است از حفظ کردن و منع کردن. اما کلمه عصمت در قرآن کریم، وقتی قرآن کریم را مرور بکنیم، بازم میبینیم که این کلمه و مشتقات این کلمه در قرآن کریم کاربرد دارد.
از جمله در سوره مبارکه احزاب آیه 17 قرآن کریم می‌فرماید قل من ذا الذی یعصمکم من الله ان اراد بكم سوءا او اراد بكم رحمه. چه کسی میتواند شما را از این آسیب حفظ بکند، یا به عبارت دیگر چه کسی توانایی دارد که شما را در برابر خدا حفظ کند اگر خدای سبحان به شما رحمت یا بدی را اراده بکند. در جای دیگر قرآن کریم در سوره مبارکه هود آیه 43 از قول فرزند حضرت نوح نقل میکند که قال سآوی الی جبل یعصمنی من الماء، من به کوه پناه میبرم و کوه من را حفظ خواهد کرد. بنابراین در قرآن کریم از جمله در این دوتا آیه کلمه عصمت یا به معنای حفظ کردن هست و یا ممکن است در کنار حفظ کردن منع را هم از این آیات بفهمیم. در هر صورت اگر کاربرد کلمه عصمت را در قرآن کریم مرور بکنیم، ظاهراً در تمام قرآن عصمت و مشتقات عصمت همسان و همسوی با کاربرد لغوی است و قرآن کریم اصطلاح جدید و معنای جدید را برای عصمت پیش بینی نکرده است. اما وقتی میاییم در حوزه علم کلام و در حوزه عقاید میبینیم که علمای کلام و اعتقادات وقت عصمت را استفاده میکنن، عصمت را صفت افراد خاص قرار میدهند و از این کلمه معنای خاص را اراده میکنند. عصمت در اصطلاح علمای کلام تعریف گوناگونی را دارد که به عنوان نمونه بنده تعریف مرحوم علامه طباطبایی را در تفسیر شریف المیزان جلد 8 صفحه 142 برای شما عزیزان نقل میکنم. این عالم بزرگوار میفرماید العصمت قوة تمنع الانسان عن اقتراف المعصیة والوقوع فی الخطأ. عصمت یک قوت هست، یک ملکه هست برای انسان که مانع می شود انسان دچار اشتباه بشود یا این که خدای نکرده دچار گناه بشود. اگر این تعریف را ما و شما دقت بکنیم، علامه طباطبایی اینجا نکته خوبی دارد. ایشون تعبیر میکند که عصمت خودش یک قوه هست، یک ملکه هست. بسیار از انسانها ممکن است در زندگی خود بعضی گناهان را انجام ندهند. ترک کردن گناه یک چیز هست، داشتن قوت و ملکه ترک گناه چیز دیگر است. کلام مرحوم علامه طباطبایی ناظر به این جنبه هست که پیغمبر و یا فرد معصوم نه تنها گناه را ترک می کند، بلکه بالاتر از ترک گناه این قوت را دارد، این ملکه را دارد. این نهاد در باطن او تعبیه شده است که حافظ و نگاهدار پیغمبر و شخص معصوم در تمام ابعاد زندگی، در مشکلات، در راحتی و در همه شرایط مانع از وقوع پیغمبر در اشتباه و گناهان می شود. بنابراین کلمه قوت از کلمات بسیار کلیدی در این تعریف هست. همچنانی که وقت ایشون در کنار معصیت مسئله وقوع در خطا را مطرح می کند، گستره و قلمرو عصمت را مطرح می کند. در حقیقت فرمایش ایشون همون عصمت مطلقه را می رساند. بنابراین با توجه به نکاتی که در ادامه مطرح خواهم کرد، محضر شما عزیزان روشن خواهد شد که خود عصمت از جهت قلمرو و گستره این واژه خودش یک مسئله است اختلافی. مرحوم علامه طباطبایی تعریفی را که اینجا ارائه کرده اند ناظر به عصمت حد اکثری است و نه عصمت حد اقلی. حالا که عصمت حد اکثری و حد اقلی مطرح شد، مقصود از عصمت حد اقلی عصمت در محدوده وحی هست، در محدوده تعالیمی است که اختصاص به پیغمبران دارند. عصمت در تلقی و فراگیری وحی،
پیغمبر چیزی را که از خدای سبحان میگیرد در این مرحله چه در فهم پیام وحی و چه در فراگیری پیام وحی پیغمبر باید معصوم باشد. دومین مرحله عصمت در تبلیغ و بیان وحی هست. وقت پیغمبر فرامین وحی را برای مردم مطرح می کند، بیان می کند، تفسیر می کند، در این مرحله هم پیغمبر باید معصوم باشد. سومین مرحله عصمت در عمل به پیام وحی هست. وقت پیغمبر پیام وحی را و مفاد وحی را در زندگی خود پیاده می کند یا در اجتماع در مقام قضاوت و غیر قضاوت اجرا می کند، پیغمبر باید 100% از لغزش مسئول باشد. ما حاصل حرف ما این می شود که آنچه مربوط به قلمرو وحی می شود، چه در حفظ و نگهداری وحی، چه در تطبیق و اجراء وحی، پیغمبر باید 100% مسئول باشد و وحی باید از هر گونه لغزش و از هر گونه احتمال لغزش هم باید مسئولیت داشته باشد. عصمتی تا این حد که ما از آن تعبیر به عصمت حد اقلی کردیم محل اتفاق همه مسلمانان هست. هیچ مسلمانی در این عالم پیدا نمی شود در میان طوایف گوناگون اسلامی که در محدوده عصمت در این حد شک و شبهه‌ای داشته باشند. اما اینکه این ادعا چی دلیلی دارد؟ ممکن است در درس آینده به یاری خداوند متعال ادله عصمت را با شما عزیزان مطرح نمایم. وقتی میگوییم عصمت حد اکثری، مراد از عصمت حد اکثری معصوم بودن پیغمبر از تمام گناهان هست، چه گناهان کبیره و چه گناهان صغیره، چه گناهان عمدی و چه گناهان سهوی، چه گناهان قبل از بعثت و چه گناهان بعد از بعثت. مشهور علمای شیعه، بلکه بالاتر از مشهور علمای شیعه، این مرحله از عصمت را که ما تعبیر به عصمت حد اکثری کردیم هم برای انبیای اعظم علیهم السلام، خاصه خاتم پیغمبران حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم معتقد هستند. بنابراین شما عزیزان در این سلسله دروس این دقت را مبذول بفرمایید و همکاری کنید که ما در مقام اثبات عصمت با بعض ادله ممکن است عصمت حد اقلی را به اثبات برسانیم، همچنانی که با بعض مراحل دیگر عصمت حد اکثری را. در هر صورت اونی که جزء باورهای مسلمان هست، اونی که جزء مسلمات هست، عصمت در قلمرو وحی هست. عصمت حد اقلی هست که تمام مسلمانان قبول دارند، اما عصمت حد اکثری از مختصات فرقه امامیه هست و در میان بقیه مسلمانان کم و بیش اختلافات دیده می شود. امیدوارم تا اینجا با معنای لغوی و اصطلاحی عصمت عزیزان آشنا شده باشد. دومین نکته‌ای که اینجا مطرح می شود عبارت از این نکته هست که اصولاً چه چیزی و چه عامل باعث شد که مسئله عصمت در جهان اسلام به عنوان یک پدیده کلامی ظهور پیدا کند. چه عوامل مسلمانان را به این سمت و سو کشاند؟ آیا از همون صدر اسلام و از زمان پیغمبر اکرم این مسئله مطرح شد یا نه به مرور در میان مسلمان ها این مسئله یعنی چیزی به نام عصمت مطرح گردید؟ متاسفانه جمع از مستشرقین و علمای مغرب زمین اینجا قضاوتی نسبتاً سطحی داشته‌اند. اونها احیانا ادعا کردند که علمای شیعه اولین کسانی هستند که مسئله عصمت را در جهان اسلام مطرح کردند، اون هم با انگیزه های خاصی. در هر صورت بررسی تاریخچه عصمت گرچند خودش در جای خود بسیار مهم هست
ولی به نظر میرسد اونی که معقول و منطقی هست باید ادله عصمت را دید. باید دید پشت سر این باور ما دلیل داریم یا نداریم. اگر دلیل داشته باشیم، هر کسی آن را مطرح کرده باشد، چه علمای شیعه، چه علمای اهل سنت و یا هر کسی دیگر، اگر این مسئله را مطرح کرده باشد باید تابع دلیل باشیم و آن را بپذیریم. اما اگر این مدعا فاقد پشتوانه عقلی و منطقی باشد، اون زمان از هر کسی و هر شخصی که این فکر را مطرح کرده باشد به صورت طبیعی قابل قبول نخواهد بود. در هر صورت به نظر می رسد اگر ما مجموعه تعالیم قرآن و سنت را بشکافیم و دقت بکنیم، یک سلسله آموزه های در عرصه وحی ما و شما در دست داریم، در صدر اسلام در دسترس مسلمان ها بود که بعید نیست این مجموعه تعالیم بحث عصمت را مطرح کرده باشد. البته ما ادعای قطعی نداریم، ولی در هر صورت حدس این است که این مجموعه تعالیم، یعنی حدس قوی این هست که این مجموعه آموزه ها باعث شده باشد که علمای جهان اسلام و یا علمای جهان تشیع به این فکر رسیده باشند. شما ببینید در قرآن کریم احیانا راجع به ملائک و فرشتگان خداوند ادعای عصمت شده است. در سوره مبارکه تحریم آیه 6 می‌فرماید علیها ملائکة غلاظ شداد لا یعصون الله ما امرهم و یفعلون ما یؤمرون. لا یعصون الله ما امرهم. فرشتگان این خصوصیت را دارند که هر چه را خدای سبحان با آنها امر بکنن اونها اطاعت میکنن. عصیان خداوند سبحان در حیطه فرشتگان راه ندارد. این یک آیه. آیه دیگر راجع به خود قرآن کریم در سوره مبارکه فصلت آیه 42 هست. لا یأتیه الباطل من بین یدیه ولا من خلفه تنزیل من حکیم حمید، که راجع به قرآن ادعا می شود قرآن 100% از تحریفات، از اشتباهات، از کم و زیاد شدن مسون هست. به عبارت دیگر نوع عصمت در رابطه با قرآن در این آیه مبارکه مطرح و ادعا می شود. سومین مرحله عصمت که یا سومین مورد در رابطه با عصمت در خصوص پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در سوره مبارکه نجم آیه 34 مطرح می شود و ما ینطق عن الهوا ان هو الا وحی یوحی. بنابراین با توجه به این آموزه ها و با قطع نظر از این که موصوف این صفات یا این صفت چه کسی باشد، گاه صفت عصمت به فرشته نسبت داده شده است، گاه صفت عصمت به پیغمبر اکرم نسبت داده می شود و گاهی در قرآن کریم ادعا می شود که قرآن کریم معصوم هست. بنابراین با توجه به این آموزه ها نیازمندی به تحلیلات دیگر نداریم. مسلمان ها و علمای جهان اسلام با قرآن کریم مأنوس بودند. درس تفسیر قرآن کریم جزء زندگی روزمره علمای جهان اسلام بود. به صورت طبیعی از کنار این آیات بی تفاوت که نمی گذشتن، تأمل در این آیات اونها را واداشتن و به این باور رساندن که بحث عصمت را مطرح بکنن و امروزه این مسئله مهم و حیاتی جزء باور ما مسلمان ها شده است. در هر صورت ما همچنان روی این نکته اصرار داریم که سرآغاز طرح شدن مسئله عصمت در حوزه های علمیه جهان اسلام هر چی که بوده باشد، مهم این هست که باید دلیل عصمت را دید. اگر دلیل قانع کننده و قاطع پشت سر این مدعا باشد، آورنده و ادعا کننده آن هر کسی باشد، خود به خود این مدعا قابل قبول خواهد بود. یکی دیگر از بحث‌های مقدماتی در عرصه عصمت راز عصمت انبیا هست. اصولا این سوال مطرح می شود که انبیا بالاخره از جنس بشر بودند. چطور انبیا علیهم السلام معصوم هستند؟ آیا انبیا وقتی معصوم شدن مجبور هستند؟
خدای سبحان خلقت اونها را یک خلقت جداگانه آفریده است یا نه اینجا نکته دیگری نهفته است؟ در پاسخ به این سوال باید عرض کرد که بدون شک انسان موجود است مختار و انتخابگر. این قاعده ای که مطرح گردید، یعنی اختیار و انتخاب انسان، اختصاص به افراد عادی ندارد، حتی انبیا و ائمه و تمام انسانها را میگیرد. بنابراین چون انسان موجود است انتخابگر، در حد علم و آگاهی خود قبل از هر اقدامی زیان و ضرر کار را می‌بیند و بررسی می‌کند. به عبارت دیگر، علم و آگاهی نسبت به سودمند بودن یک کار و نسبت به مضر بودن یک کار نقش بسیار عمده را در زندگی ما و شما دارد. انسان وقتی کار را می‌خواهد انجام بدهد، در بسیاری از موارد بررسی می‌کند، سبک و سنگین می‌کند، عواقب اون را می‌سنجد، بعد در مرحله نهایی اراده و کار را انجام می‌دهد. بنابراین هر مقدار آگاهی انسان بیشتر باشد، علم انسان نسبت به عواقب امور بیشتر باشد، به صورت طبیعی انتخاب انسان دقیق خواهد بود. در هر صورت انتخابگری لازمه وجود هر انسان هست، چه انسان معصوم و چه انسان غیر معصوم. در خصوص انبیا علیهم السلام باید به این نکات دقت کرد که انبیا دارای ایمان قطعی هستند. به عبارت دیگر، علم و ایمان و کمال تقوای انبیا باعث عصمت می شود. به عبارت روانتر، انبیا علیهم السلام با توجه به این که علم قطعی و روشن به پیامدهای گناه دارند، خود به خود از گناهان اجتناب می کنند و در نتیجه به مرحله کسب ملکه عصمت می رسند. به عبارت دیگر، چون انبیا علیهم السلام از یک طرف علم و آگاهی بالا دارند و از طرف دیگر اراده قوی در مهار نفس خود دارند، خود به خود می‌بینیم که اونها از گناهان معصوم هستند. شما ببینید، اگر مثلا انسان مختار عاقل را در نظر بگیرید، هیچ وقت انسان مختار عاقل خود را اختیاراً در آتش نمی‌اندازد. اگر کسی از نظر رشد و آگاهی و علم به عواقب امور در حد برسد که راجع به هر گناه نگاهش مثل نگاه ما به آتش انداختن باشد، خود به خود رسیدن به مرحله عصمت برای او کار آسان خواهد بود. انبیا علیهم السلام که نخبگان بشریت هستند، زبده های بشریت هستند، بهترین انسان ها در میان جوامع انسانی هستند، از نظر علم و آگاهی و اراده در مرحله بسیار بالای قرار دارند و با توجه به اعتقاد و باوری که دارند، ارادهشون همیشه تابع اراده تشریعی خداوند متعال خواهند بود. بنابراین انبیا نه تنها گناه نمی کنند، بلکه همچنانی که اشاره شد، انبیا دارای ملکه و قوت هستند. روح شریفشون به اندازه بالا هستند که هیچ وقت در هیچ شرایطی و در هیچ موقعیتی به گناه و نافرمانی خداوند سبحان نزدیک نمی شوند. از اینجا امیدوارم که شما عزیزان پی به ماهیت معصوم بودن برده باشید. وقتی ما میگوییم انبیا معصوم هستند، وقتی ادعا میکنیم پیغمبر معصوم هستند، نباید در ذهن ما فوراً مجبور بودن تداعی بکند. نباید ما و شما به این نتیجه برسیم که پس کمالات انبیا علیهم السلام از جمله معصوم بودن انبیا در اختیار خودشون نیستند. خدای سبحان از روز اول اونها را معصوم خلق کرده اند. هیچ گونه انتخابی در فعل و در کار انبیا نیست. نه خیر، انبیا مثل ما و شما حق انتخاب دارند، می توانند انتخاب بکنن، انتخاب هم میکنن، ولی انتخابشون دقیق هست.
انتخابشون آگاهانه هست، همیشه کار را که انتخاب میکنن اون انتخاب را دارن که دقیقاً مطابق اراده تشریعی و رضایت خدای سبحان هست. علتش هم همون علم قطعی به عواقب امور هست. علتش هم اراده بالای انبیا هست که از یک طرف معصوم هستند، از طرف دیگر اختیار دارن. بنابر این ملکه اسمت یکی از ویژگی های ممتاز انبیای خدا هستند که سایر انسان ها نوعاً از این ویژگی محروم هستند. نکته‌ای که در پایان این درس باید اشاره شود، البته نمیتوان منکر عنایات خاصه خداوند به انبیا شد. در درس‌های قبلی در بحث هدایت و ضلالت، عزیزانی که درس‌های قبلی را دیده باشند و شنیده باشند میدانند که اونجا مطرح شد که ما هدایت عام داریم و هدایت خاص. هدایت عام برای همه انسان ها هست، در حالی که هدایت خاص برای بعض انسان ها هستند. انسان هایی که از هدایت عام استفاده بکنن، مرحله از کمال را طی بکنن، خداوند سبحانم پاداش میدهند، خداوند سبحان انعام میدهند، جایزه میدهند، تفضل بیشتر دارد و با عطای ویژه دست انسان را میگیرد و به یک مرحله دیگر او را به کمال نزدیک میکند. با توجه به شاکر بودن انبیا و با توجه به اینکه انبیای عظام علیهم السلام بهترین استفاده را از نعمتهای خدای سبحان میکنند و همیشه شاکر نعمتهای او هستند، اینجاست که به صورت طبیعی یک سلسله عنایات ویژه از سوی خداوند سبحان نسبت به انبیا خواهد بود. البته این عنایات ویژه و این تفضل خدای سبحان در مقابل آن مسئولیت انبیا را هم بالا میبرد. همچنانی که انبیاء عظام علیهم السلام مستحق ثواب بیشتر هستند، به همان تناسب و به همان اندازه کیفری که برای انبیا در نظر گرفته می شود، کیفر اونها هم شدیدتر خواهد بود. لذا هست هر کی از مرحله عام هدایت و از نعمتهای عامه خداوند سبحان استفاده بکنن، خود به خود زمینه نزول نعمتهای فراختر و وسیعتر و ویژه خدای سبحان را برای خود فراهم میکنن. انبیا که بندگان مقرب خدا هستند، بندگان ساخته شده خدای سبحان هستند، با استفاده از نعمتهای اولیه زمینه فیض بیشتر و عنایت ویژه خدای سبحان را برای خود فراهم میکنند. لذا همچنان انسان مختار هستند، همچنان حق انتخاب دارند، اگرچه مشمول عنایات ویژه خدای سبحان هم هستند. امیدوارم تا اینجا با معنای لغوی و اصطلاحی اسمت عزیزان آشنا شده باشند و پیش درآمد شده باشد برای ورود به ادله اسمت انبیا علیهم السلام. شما حتما با من هم فکرید و میدانید که بحث اسمت از جایگاه بسیار شایسته و ویژه‌ای در عقاید ما مسلمان ها برخوردار است. امیدوارم که خدای سبحان این توفیق و تفضل را لطف بکند تا در درس آینده با هم بتوانیم ادله اسمت انبیا علیهم السلام را بررسی نماییم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. قال يسار واستخف يمين بكيال كرهك لا يكاد يبين، تجفى وتعبد والضغائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين.